در سایه سرو آرامش می جوشد. سرو نماد ایستادگی و شکوه است و سایه اش پناهی برای دلهای خسته. هر برگ حکایتی از عشق و حکمت دارد. هر نسیم پیامی از امید می آورد. اینجا در سایه سرو ما به شعر گوش می سپاریم، به کلمات جان می دهیم و زیبایی را در ساده ترین لحظه ها می یابیم. امروز با هم می خوانیم سرو چمان من چرا میل چمن نمی کند، همدم گل نمی شود، یاد سمن نمی کند. بیایید با هم در این سایه سبز و روشن سفر کنیم به جهان شعر و معنا و آرامش را در دل کلمات بیابیم. پس کانال سایه سرو را دنبال کنید تا درودی دیگر بدرود.